احتمالاً یکی از پرحاشیه ترین تجهیزات ورزشی که تا به امروز ساخته شده وزنه مچ پا یا وزنه مچ دسته. حالا چرا بهش میگیم پرحاشیه ترین؟ به این علت که تا به امروز حتی خیلی‌ها با این وسیله موافقن و خیلی‌ها باش مخالفن و هر دو طرف دلایل منطقی و قانع کننده‌ای دارن که میشه به هر دو طرف توجه کرد و خب کار سخت واسه ورزشکارای تازه‌کار یا ورزشکارای نیمه حرفه‌ای که سر یه دوره‌ای موندن که از این وسیله استفاده بکنن یا نکنن. اما امروز توی این ویدیو ما نمیخوایم طرف اون وریا رو بگیریم نه طرف این وریا رو، و قصدمون اینه که بهتون بگیم اگر قصد استفاده از این ابزار رو دارید چطور به بهترین شکل ازش استفاده کنید که بتونید آسیب‌های این ابزار رو به حداقل برسونید یا حتی آسیب‌هاش رو حذف کنید. در نتیجه اگر علاقه‌مند به موضوعی هستید که داریم راجعش صحبت می‌کنیم، خوشحال میشم اگر ویدیو رو تا انتها همراه من باشید. خب رفقا بپردازیم به اصل موضوع. فقط قبل از اون خیلی خوشحالم میکنید اگر چنل من رو ندارید چنل من رو سابسکرایب کنید و در انتها اگر از مطالبی که گفته شد خوشتون اومد ویدیو رو هم لایک بکنید. به چند تا موضوع میخوام امروز اشاره بکنم، چند نکته مختلف که هر کدومش به اندازه کافی میتونه در بهبود بخشیدن به استفاده شما از این ابزار کمک بکنه. نکته اول این که وزنه رو مناسب وزن بدنتون و توانایی عضلاتتون انتخاب کنید. یعنی چی؟ یعنی با یه وزن 50 کیلویی نرید یه وزنه 5 کیلویی رو برای مچ پاتون انتخاب بکنید، چون مسلما در واقع مفاصلتون آسیب وارد میکنه. در نتیجه وزنه‌ای که انتخاب میکنید بر اساس وزن بدن و توانایی عضلاتتون باشه. چرا میگم توانایی عضلات؟ چون یه وقت هست من یه ورزشکار حرفه‌ای هستم، عضلات ساق پام و عضلات در واقع رانم به اندازه کافی قوی هستن که بتونن یه وزنه مثلا کمی سنگین‌تر از وزن بدنم رو هم حتی هندل بکنن. در نتیجه میتونم از وزنه سنگین‌تر استفاده کنم، اما من پیشنهادم برای شما در استفاده از این ابزار وزن‌های 250 گرمی به ازای هر پا 500 گرمی و 750 گرمیه که بر اساس توان عضلانیتون و بر اساس وزن بدنتون میتونید در واقع وزن‌ها رو انتخاب بکنید برای شروع و در ادامه مسیر، یعنی بعد از استفاده مکرر مثل همونطور که در یک باشگاه بدنسازی مثلا پرستینه رو با یک وزنه 20 کیلویی شروع می‌کنید و رفته رفته افزایشش میدید، میتونید این کار رو در واقع وزن پاهاتون هم انجام بدید. نکته دومی که میتونه به استفاده بهتر از این ابزار به شما کمک بکنه عادی سازی این ابزار برای بدنتون هستش. یعنی چی عادی سازی این ابزار؟ فرض کنید شما یه فعالیت روزمره دارید، یه هر انسانی اینجوریه، میره بیرون، میره نونوایی، میره مغازه خرید میکنه، میره سر کار و غیره و غیره، و سعی بکنید در این فعالیت‌های روزانه از وزنه‌های پاتون استفاده بکنید. یعنی پیاده روی اگر میرید به پاتون ببندید و سعی کنید تا جایی که امکان داره این وزنه‌ها رو از پاتون باز نکنید، به این علت که در طول این فرآیندی که شما در روز از این وزنه‌ها استفاده میکنید یک وزن تدریجیه، اما در دراز مدت عضلات پاتون و عضلات بدنتون سعی میکنه خودش رو با این از در واقع وزنه‌ها کالیبره بکنه و در نتیجه وقتی وارد تمرینات بدنسازی میشید و از این ابزار میخواید برای تمریناتتون استفاده بکنید، بدنتون خیلی دچار آسیب نمیشه و تحت فشارهای خیلی سنگین قرار نمیگیره. این نکته رو فقط بهش اشاره بکنم که سعی بکنید در طول روز تایم هایی که استراحت میکنید، یعنی مثلا تایم خوابتون هست و اینها، این وزن‌ها رو از پاهاتون باز بکنید تا در واقع مفاصل شما توی خواب چون در ریلکسی قرار داره و عضلات خیلی کمک نمیکنن دچار آسیب نشه، اما در طول روز میتونید از این ابزار برای پاهاتون استفاده بکنید. نکته سومی که در استفاده بهینه از این ابزار میتونه به شما کمک بکنه استفاده صحیح این ابزار در جهت صحیح مفاصله. یعنی چی جهت صحیح مفاصل؟ فرض کنید انگشت اشاره من در واقع پای من باشه. اگر بند اول رو مچ پا در نظر بگیریم و بند دوم رو زانو در نظر بگیریم، میتونیم در این جهت از این ابزار استفاده کنیم، یعنی در جهتی که زانو من میتونه خم و راست بشه. اما در این زاویه اگر ازش استفاده کنم برای لگنم و زانو میتونه آسیبزا باشه و خطرناک. در نتیجه سعی کنید از این زاویه استفاده نکنید، چون در این زاویه ببینید زانو نمیتونه خم بشه و فشاری که وارد میکنه میتونه به در واقع زانوی شما و حتی لگن شما آسیب وارد بکنه. اما نکته دیگه هم که میخوام همینجا بهش اشاره بکنم اینه که وزن‌ها رو کجا باید ببندید. اگر برای مچ دست استفاده میکنید روی مچ دست و اگر برای وزن در واقع پا استفاده میکنید دقیقاً روی مچ پا، یعنی روی قوزک پاتون ببندید. توی ویدیوهای قدیمی اونهای رزمی ممکنه دیده باشید که این وزنه ها رو میان زیر زانو میبندن که این خیلی خیلی برای زانوهاتون آسیبزاست. در نتیجه اگر میخواید ازش استفاده بکنید حتما این وزنه ها رو روی مچ پاتون ببندید و روی مچ دستتون البته اگر برای دست استفاده میکنید. و نکته‌ای که واسه زانو گفتم اینجا واسه آرنج هم صادقه دیگه، یعنی اگر میخواید واسه دستاتون ازش استفاده بکنید در جهتی که آرنج میتونه خم و راست بشه یا حرکت بکنه از این وزنه استفاده بکنید که مفاصلتون دچار آسیب نشن.
خب نکته چهارمی که میتونه در استفاده بهتر این ابزار به شما کمک بکنه بیشتر شامل حال رزمیکارها میشه و افرادی که سعی میکنن از این وزنه‌ها برای بهبود بخشیدن قدرت ضربات دست و پاشون استفاده بکنن. چند تا نکته وجود داره در کل پیرامون که قبلتر گفتیم که بین همه مشترکن، اما اینها بیشتر شامل رزمیکارها میشه و اون هم یه نکته خیلی ساده است که سعی بکنید در ضربات دست و پایی که دارید از این وزنه‌ها به خاطر بهبودشون استفاده میکنید دامنه حرکتی مفاصلتون رو کمی کاهش بدید. یعنی اگر برای یک مشت زدن ساده آرنجتون رو خیلی باز میکنید، سعی کنید آرنجتون رو کمی شکسته‌تر و کمتر از دامنه حرکتیش حرکت بدید، هم برای پا صادقه هم برای دستتون، چون ممکنه که در نقطه اوج در واقع باز شدن مفصل شما نتونید ضربه رو کنترل بکنید و اون وزن اضافه میتونه به مرور زمان واسه آرنج و زانوهاتون آسیبزا باشه که اصلا نتیجه خوبی نداره. و اینم بهتون بگم که آسیب هایی که داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم توی 1 ماه یا 2 ماه خودشون رو نشون نمیدن، در دراز مدته که آسیب هاشون روی بدن شما پدیدار میشه و مسلما شما از این آسیب ها رنج خواهید برد. خب رفقا خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم از مطالبی که گفته شد نهایت استفاده و لذت رو برده باشید و امیدوارم که بتونه بهتون کمک بکنه که بتونید بدون آسیب تر ورزش بکنید، چون مهمترین چیز در ورزش سلامتیه و امیدوارم همیشه سلامت و تندرست باشید و بدور از آسیب. دمتون گرم تا یه ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.